سلام به همه عزیزان. امروز اومدیم با یه غذای اصیل ایرانی، یه غذایی که عطرش آدم رو میبره به خونه مادر بزرگ، یه غذای گرم و صمیمی که دور هم بودن رو شیرین تر میکنه. مواد لازم برای درست کردن آبگوشت: سیب زمینی، پیاز، گوجه، سبزی معطر، نخود نیم پز شده، آب حدوداً 2 لیتر، رب و ادویه. من در اینجا از گوشت راسته گوسفندی با قلبگاه بدون استخوان استفاده کردم که طعم بی‌نظیری داره، اما شما میتونید از گوشت گوسفندی با استخوان و دنبه هم استفاده کنید. بعد از اینکه پیاز رو خرد کردیم، گوشت رو با پیاز و زردچوبه کمی تفت میدیم تا رنگش تغییر کنه. آب رو اضافه میکنیم و میذاریم تا گوشت به حالت نیم پز برسه و نخود نیم پز رو اضافه میکنیم. زمانی که گوشت کاملا پخت، سیب زمینی و گوجه و سبزی معطر که همون مرزه خشک شده و مقداری مرزه تازه هست رو اضافه میکنیم. بعد از پخت سیب زمینی و گوجه، رب رو به غذا اضافه میکنیم که البته من رب رو کمی سرخ کردم که خوش رنگ تر بشه. و نیم ساعت آخر هم ادویه ها رو به غذا اضافه میکنم: فلفل قرمز، نمک، فلفل سیاه، دارچین و یه عصاره گوشت گوسفندی. زمان تقریبی پخت این غذا هم بین 5 تا 6 ساعت می باشه. اینم از نتیجه کارمون. نوش جونتون. از اینکه تا انتهای ویدیو با من همراه بودین و خیلی ممنونم. امیدوارم این غذا رو درست کنید و ازش لذت ببرید.